میدانم حالا سال هاست که دیگر هیچ نامه‌ای به مقصد نمیرسد. حالا بعد از آن همه سال، آن همه دوری، آن همه صبوری، من دیدم از همان سر صبح آسوده هی بوی بال کبوتر و نای تازه نعنای نورسیده می آید. پس بگو قرار بود که تو بیایی و من نمیدانستم. دردت به جان بیقرار پرگریه ام. پس این همه سال و ماه ساکت من کجا بودی؟ حالا که آمدی حرف ما بسیار و وقت ما اندک. آسمان هم که بارانی است. به خدا وقت صحبت از رفتن دوباره و دوری از دیدگان